با عرض سلام به شما عزیزان، نوید محمدزاده هستم با زنگ سلامتی که در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب خیلی متشکرم از همه پیام ها و نظرات سوالات خوبتون در رابطه با مسائل سلامتی. در این برنامه برای شما در رابطه با یک آسیبی حرف میزنم که مربوط به عصبی هست که از گردن ما میاد به دست ما. معمولاً 3 تا عصب داریم که از ناحیه گردن میان به دست و میرن تا پایین به انگشتا که یکی عصب میدیان هست اصطلاح علمیش، یکی اولنار نرو، یکی هم رادیال نرو. میدیان یک کارایی میکنه، اولنار یک کارایی میکنه، رادیال یک کارایی میکنه. اولش تصمیم داشتم هر 3 تا این عصب ها رو در یه برنامه بدم، بعد دیدم اینقدر مطالب زیاده که تصمیم گرفتم برای هر کدوم از اینا یک برنامه جداگانه درست بکنم و به همین لحاظ امروز در رابطه با عصب میدیان حرف میزنیم که ببینیم از کجا میاد، کارش چیه، چه آسیب هایی میتونه پیدا بکنه و وقتی آسیبی پیدا کرد چجوری اونو درمان و مدیریت بکنیم. خب اول به آناتومی این عصب نگاه بکنیم. این قسمت گردن رو که شما ببینید این C1, C2, C3, 4, 5, 6, 7 اینم T1. 7 تا مهره اینجا داریم که بین این مهره ها یک ریشه های عصبی میاد بیرون که عصب میدیان شاخه از پلکسوس براخیال هست. حالا پلکسوس براخیال چیه؟ یک شبکه‌ایه که این چند تا مهره با هم ریشه های عصب که میان بیرون یک شبکه‌ای درست میکنن. حالت برفرض مثال میزنم از C4 تا T1 که میان بیرون جدا جدا میان بیرون، بعد به هم وصل میشن، باز جدا میشن، باز وصل میشن. این شبکه‌ایه برای اینکه کارایی این بره بالا. این 3 تا عصب از C4 C5, C6, C7 و T1 میان بیرون و از اینجا که این پلکسوس براخیال میاد بیرون، میاد از اینجا از زیر کلاویکولا، از اینجا میاد بیرون، در واقع از اینجا میاد بیرون و حالا اینو دیگه گفتم که از یک ریشه فقط نمیاد، از ریشه مهره C4 تا T1 این شبکه میاد و نهایتاً این 3 تا عصب میرن به دست که حالا ما امروز راجع به میدیان حرف میزنیم. میاد و از اینجای بازو، از این وسط طرف میدیال داخلی بازو میاد و از این وسط آرنج که در برنامه مایچ بایسپس هم اشاره به این داشتم که از این قسمت گودی آرنج میاد و زیر یک تاندونی هست به اسم اپونوروسس که از اینجا اینجوری کاور میکنه، میاد و دقیقاً وسط رادیال و اولنار و این رادیال بونه، اینم اولنار، و میاد تا میرسه از این وسط جلوی مچ دست رد میشه. یک تاندونی هست که میگن ترانسورس لیگامنت یا رتینیکولوم و از زیر این از یک سوراخی رد میشه، میگن کارپل تونل. کارپل یعنی دست و تونل دست. از این تونل رد میشه و وقتی به اینجا میرسه یک شاخش میره به انگشت بزرگ، یک شاخه دیگه میاد به انگشت ایندکس، انگشت اشاره، یک شاخه دیگهش میاد به انگشت وسط و یک شاخه دیگه میاد به قسمت داخلی انگشت چهارمی، جلوی انگشت وسط، انگشت اشاره و انگشت شست. این عصب این قسمت ها را اینرویت میکنه، عصب رسانی میکنه. میدونیم که هر وقت ما میخوایم هر کاری انجام بدیم، برفرض من این مچو میبندم، انگشتامو باز میکنم، مغز من بایستی از طریق این عصب پیامو ببره به مایچهای این ناحیه،
هر قسمتی هم یک عصب خاصی داره که معمولاً بر مبنای آناتومی اون ناحیه اسم گذاری شده و به اون میگه ببند، خم شو، منقبض شو، منبسط شو. اون موقع است که کار انجام میشه و این عصب جالبه که هم کار سنسوریک رو انجام میده هم کار موتوریک رو. خب میدونیم که موتوریک یعنی حرکت دادن قسمت‌های مختلف بدن. از نظر موتوریک بیشتر فلکسورهای دست مثل خم کردن انگشتان، خم کردن مچ و اینا رو انجام میده. بجز خم کردن این دوتا انگشت اینا با عصب اولنار انجام میشه. پس عصب میدیان از شاخه از پلکسور براخیال هست، میاد از زیر کلاویکولا رد میشه، از زیر وسط میدیال آرم میاد، از این قسمت از زیر لیگامنت اپونوروسیس رد میشه، وسط اولنار و رادیال میاد و از کارپال تونل میره به انگشت شست، انگشت اشاره، انگشت وسط و قسمت داخلی انگشت حلقه‌ای. خب این عصب چون مسیر طولانی را میاد و مرتب کار میکنه میتونه بعضی وقتا دچار آسیب بشه. آسیب هایی که به این عصب وارد میشن در ناحیه گردن میتونه وقتی که یکی از این دیسکای گردن آسیب ببینه به این عصب وارد بکنه. کسی که آرتروز گردن گرفته میتونه به این عصب آسیب وارد بشه. در خیلی از مواقع مثل بیماری های مثل RSI Repetitive Strain Injury به خاطر استفاده بیش از حد از مایچه های این منطقه مثل کارهای مثل رانندگی، کامپیوتر، تلفن و کارهای نشسته یا کارخونه ها بعضی وقتا کارهایی که انجام میدیم با دست اینا زیاد باشه میتونه به خاطر کوفتگی و فشار بیش از حد به مافت‌های مایچه‌ای اینجا این عصب تحت فشار قرار بگیره. پس یکی از آسیبایی که پیش میاد در این ناحیه ریشه های این عصب از ناحیه C4 تا T1. قسمت بعدی در این قسمت های بدن اینم توجه داشته باشیم که علاوه بر اون سه تا عصب میدیان، اولنار، رادیال، کوتانئوس عصب هست میاد. این شاخه شاخه میشن چون هر کدوم از این بافت‌ها توسط عصب اینرویت میشن. بعضی وقتا برفرض اینجا شکستگی های شدید داشته باشیم میتونه عصبم آسیب ببینه. بعضی وقتا در اینجا اگه تراما یا آسیب های مشکلی برای به دست وارد بشه میتونه عصبم دچار آسیب ببینه. یکی از آسیب های شایع دیگه ای که به وجود میاد برای عصب میدیان کارپال تونل سیندروم هست که برنامه اونو داشتیم، حتما سعی کنید ببینید دوستان. و معمولاً علائم آسیب دیدگی این عصب یا گیر کردن این عصب ترپ نرو میگن، یکی مورمور شدن در این سه تا انگشت و این قسمت داخلی این انگشت، یکی در ناحیه مچ، از دست دادن قدرت خم کردن و گرفتن و با دست یه چیزی رو گرفتن و مچ و خم کردن یا خم کردن مچ به این حالت. پس از دست دادن قدرت، آتروفی یا ضعیف شدن این مایچه ها میتونه فلکسورای این سه تا انگشت میتونه از علائم این عصب باشه و یا درد سوزش مانندی که از تمام دست از این قسمت جلو حس میکنید. بعضا با حرکت های کششی یا دستون میبرین بغل اینجوری خم میکنید یه چیز رو بردارین یا به عقب، اینا همه نشون دهنده این آسیب به این عصبه. روش های تشخیصیش هم با یه سری تست های ارتوپدی که در فیزیوتراپی استفاده میکنیم به راحتی این قابل تشخیصه. بعضی وقتا نوار عصب گرفته میشه که نشون میده کجا آسیب وجود داره. با MRI و اسکن های مختلف در ناحیه گردن و دست هم به خوبی قابل تشخیص هست. اینه که پس اگه حس مورمور شدن، گزگز کردن، پینز اند نیدلز یا تینگلینگ میگیم، یا بی‌حسی یا از دست دادن قدرت و یا درد در ناحیه مچ و یا دردهایی که در تمام طول دست شما حس میکنید، لزومی نداره تمام دست با هم دیگه درد بکنه، و یا بیماری های مثل RSI دارید و یا کسانی که
پشت میز میشینن و کارهای کامپیوتر انجام میدن، بهتره که به این عصب توجه خاصی بکنن و برای اون هم یه سری تمرین ها و تکنیک های خیلی خوبی رو بهتون نشون میدم که خیلی کمک شایانی بهتون میکنه. خب اگه رو بدنم بخوایم نگاه بکنیم، این عصب میدیان از شبکه پلکسیس براخیال میاد، از زیر این کلاویکولا اینه میاد، همونجوری گفتم اکسلاری نرو هست، کوتانوس نرو هست، میدیان اولنار، که میدیان از اینجا میاد، از زیر اینجا، از اینجا میاد و این داخل بایسپس اینجاها میاد، از این داخل سوراخ میاد. اینجا یه مایچه داریم ترس پرونیتور که از اینجا زیر اون رد میشه و میاد از اینجا به این انگشت میره، به این انگشت میره، به این انگشت میره و قسمت داخلی. حالا برای اینکه تست اینو بخوایم انجام بدیم، به مدل که الان نشون میدم به راحتی میشه پیدا کرد که این درد داره یا نه. هر موقع انجام این تست درد داشت، همیشه به مریض میگیم اون موقع دیگه فشار بیش از حد نمیاد. این نکته حائز اهمیته. اولین کاری که میکنیم دپرشنه. ببین این شونه رو من با این دستم فیکس میکنم، بعد این دست رو اینجوری میگیریم، این به پایین دپرس میکنیم. we're gonna do first depression, then abduction of the arm to 90 degree, then we do the external rotation, and then we're gonna fix the thumb with the index finger, and then supinating the wrist and extending the digit. And do you have any pain? It's okay. Okay, so if there is a severe pain, you won't go further. And then extending the elbows. And now the last phase is, how do you feel? I can feel the stretch. Okay, now bring your left ear to the left shoulder. Yes, does it get worse? Yeah. Is it bearable? Just about. Okay, so that's how you're going to perform low. So let's do it again. Depression, abduction of the shoulder, external rotation, then index finger push the thumb away, then extension of the wrist and supination, and then extension of the elbow, and then ear to the shoulder. Now, any time during this test, if you feel any pain, you don't push through. But if the signs are provoked or aggravated, then it indicates the median nerve is trapped or irritated. خب برای اینکه اینو نمیشد به فارسی بگم، مراحل خاصی داشت، این تست رو به انگلیسی گفتم اول. پس اول شولدر رو میاریم پایین با آرنجمون، بعد دست رو میاریم 90 درجه، بعد به بیرون میچرخونیم، بعد این انگشت شست رو با این میگیریم، بقیه رو با این، دست رو به اینور میچرخونیم، supination، و بعد extension of the wrist و extension of the elbow. از مریض همیشه میپرسیم آیا درد داره؟ نداره؟ دردی داری مونیکا؟ حس میکنی گفت قبلا. و حالا سر و neck to the side. این تست عصب میدیانه که میتونه خیلی راهنمای خوبی باشه برای پیدا کردن اون. یا روش های دیگه هم هست. از اینجا هم میتونی اینو اینجوری بگیری و اینو فیکس بکنی، 90 degree abduction اول، بعد supination، بعد extension، بعد میاری و این مدل. حالا نکو ببر به اونور، این هم نشون میده. اگه اون تست اولیه بهتره. خب پس این تست اصلی میدیان بود که آیا ببینیم ترپ شده در گردن یا نه. تست بعدی که خیلی کمک میکنه فیلن تست هست. دستات اینجوری میگیری، به هم فشار میدی، 1 دقیقه نگه میداری. اگه دردی ایجاد شد که نشون دهنده، بعد 1 دقیقه ریلکس میکنی و از این ور میگیری، 1 دقیقه هم نگه میداری. اگه این پرووک بکنه، باز درد زیاد بکنه، تشدید بکنه، نشون دهنده درده. یکی بعدی، ریلکس پلیز، این تست 2 تا انگشت رو میاری به هم، از این ور نشون بده. آها، ببین اگه حالت دایره‌ای خوب باشه این مدل، این تست عصب میدیان هست که مایچه‌های این 2 تا انگشت رو نشون میده که ببینیم چقدر کارایی داره. و اگه مریض نتونه، ببین ایشون الان
خوب انجام میده، پس این فرمو توی انگشتاش ایجاد میکنه. تست بعدی پرونیشن تست هست که من از مریض میخوام دست رو به این ور بچرخونه و مقاومت بدم. Go that way. No. Turn. Yes. این گفتیم عصب از این پرونیشن مایچه را تقویت میکنه و فلکسورهای این انگشتا، برفرض اینو هول بده بالا، پوش ابدکشن و فلکشن انجام میدیم. و یه نکته خیلی جالب داریم، ما اینجا 2 تا گروپ تاندونایی که از این مایچه های فلکسورهای آرمیان، هر تاندونی به 2 تا قسمت انگشت وصل میشه. یکی فلکسور دیجیتروم سوپرفیشیالیس میگیم که تا این قسمت میان. برای این شما این انگشتا رو نگه میداری، حالا اینا رو ببند. ببینید ایشون صاف میبنده، این باید حالت دایره‌ای بره. یکی بعدی فلکسور دیجیتروم پروفاوندس هست که میاد تا این نوک انگشت. حالا من این نگه میدارم، شما اینو خم کن، آفرین، و شل کن. خیلی خوب. خب پس اگه فرق FDP یا فلکسور دیجیتروم پروفاوندس که میاد تا آخر و FDS یا سوپرفیشیال رو بخوام پیدا بکنیم، با این تسته که این قسمت رو میگیریم، اینو خم کن، آفرین، و یا این 3 تا رو من نگه میدارم، حالا اینا رو خم کن، آفرین، اینم برای سوپرفیشیاله. پس این برای سوپرفیشیال بود که اینو میگیریم، حالا اینا رو خم کن، آفرین، و یکی بعدی اینو میگیریم، اینو خم کن، حالا من مقاومت میدم بهش، آفرین، خیلی خوب. برای حس عصب حسی گفتیم که از اینجا میاد و این قسمت اصلیه. این قسمت رو بعضی کتاب‌ها و رفرنس ها میگن اینجا، بعضی ها میگن این قسمت بهتره برای عصب میدیان. You feel my hand, Monica? اوکی، خب پس حسیش هم درسته. و چندین تست دیگه هست که اینجا نمیخوام بیشتر از این وقت به این تخصیص بدم. به هر حال شما اگه نامنسی یا پینزن نیدلسی یا بیهسی یا گزگز کردن یا کمی قدرت در این 3 تا انگشت مخصوصاً، یا ضعیف شدن این مایچه، اینجاها درد شدید داشتین یا اینجاها درد شدید داشتین، یا در اون کششی که برفرض اینجوری بکنی و این سرم ببری به این ور، یه مور درد زیاد داشتین، یا در این حالت درد داشتین، اینا تستن، اینا روش تشخیصی هن. حتما به دکتر یا فیزیوتراپیست رو مراجعه بکنید و یا تمرین این برنامه رو انجام بدین که 100% کمک شایانه میکنه. حالا اینا روش تشخیصی بود که برای شما بینندگان در خونه یک مقداری اهمیت داره، ولی همونجوری که گفتم اگه مشکل داشتین به فیزیوتراپیست مراجعه بکنید. برای درمان این یه سری تکنیک‌های خاصی هست. به جای اینکه عصب رو کش بیاریم که الان برای تستا و تشخیصش کش آوردیم، اون کار رو اصلا نباید بکنیم. برعکس تکنیک‌های گلایدینگ یا حرکت دادن عصب به جای کش آوردنه. برای اینکه ما کش بیاریم، ببینیم این کش آوردنه، ولی این کار رو با عصب، اینو برای سیاتیک هم نشون دادیم، بینندگان اونم حتما دقت بکنید ببینید. به جای اینکه ما کش بیاریم که درد رو زیاد بکنه، ما این عصب رو اینجوری در داخل اون در واقع لولش یا محافظش حرکت میدیم. و برای این کارم چند تا تکنیک هست، مدل مختلف در جاهای مختلف انجام میدن که من بهترینشو برای شما اینجا نشون میدم. برای این کار این دستتون رو صاف میارید بالا، حالا اینو خم میکنید و وقتی که دست به این ور رفت، سر رو میاریم به این ور، حالا دست رو خم میکنید، سر رو میبرید به این ور. عالی. So you're going to extend the wrist, bring the head the same way, and then flex the wrist and bring the head the other way. This is the best gliding technique. همینجوری میری و به این ور میاری. یا یکی دیگه خود البو رو هم میتونی اد کنی. در این حالت این دیگه میره به اینجا، اکستند میکنی و در این حالت انجام میدی. This goes here, that go there, and then
this way. Do it by yourself. آفرین. این در واقع الان به جای اینکه ما کش بیاریم حرکت میدیم داخل اون قشای بافت محافظش و در کنار این یه سری همین تکنیک‌ها رو خود فیزیوتراپیست میتونه انجام بده که خیلی موثره. نهایتا اینو 10 دفعه در روز ماکسیمم انجام بدین، بین 5 تا 10 دفعه در روز کافیه، زیاد انجام ندین که عصب خیلی حساسه. از طرف دیگه بعد از یکی هفته‌ای که اینا رو انجام دادین شروع میکنید به تقویت فلکسورا یا خم کننده های دست. برفرض این دست رو میارین به اینجا میچسبونین، دو دیسکتیس های مونیکا میارین یکی یکی and the other one follow the other finger as well، یکی یکی میارین و میچسبونید و یکی دیگه مشت میکنید و میبندین. و برای کارپال تونل باز تمرین مربوط به برنامه کارپال تونل رو ببینیم. برای ترپ نرو در قسمت دیسک و اینا من تمرینات خاصش رو ارائه دادم و وزنه میزنید، تقویت میکنید این فلکسورای انگشتا و مخصوصا فلکسورای جلوی دست رو که خیلی مؤثره. ببینید دوستان اینو اگه شما دستتون رو صاف اینجا بذار، معمولا وقتی اینو میذاری این انگشتا در یه حالت ببینید یکم خم میشن، هر کدوم هم در یه حالت وای میسته. اگه یکی در یه حالت هم مشکل داشت باش نشون میده که این عصب مشکل داره. خیلی خوب مونیکا، تانکیو. خب در رابطه با این عصب‌های دست مطالب خیلی زیاده. من در برنامه بعدی برای اولنار و ریدیال هم مطالب رو نشون میدم، حتما اونها رو از دست ندید. اینجا به اتفاق همکاران پشت دوربین و خانم مونیکا با شما عزیزان خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش، خدا نگهدار.